سلام رفقا، من میلاد میستیکم و خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امشبم در خدمت شما با یه داستان ترسناک جدید. اگر موافق باشید بریم و داستان امشب رو بشنویم. سلام، اسم من امیره. الان که دارم این داستان رو براتون می نویسم 34 سالمه. داستان ماورایی من برمیگرده به اواخر دوران دانشجوییم. اون زمان 23 سالم بود که اون درخت لعنتی همه زندگیم رو نابود کرد. رشته تحصیلی من عکاسی بود و توی دانشگاه هنر تهران تحصیل کردم. دقیقاً یادمه ترم 4 بود که با سارا آشنا شدم. آشنایی ما از اون جایی اتفاق افتاد که با هم یه پروژه مشترک داشتیم. من و سارا با هم رفتیم خیابون ولیعصر. از اونجا هر چیزی که به نظرمون خوب بود عکس می گرفتیم. وقتی که به میدون ولیعصر رسیدیم سارا گفت امیر من خسته شدم، بیا یکم استراحت کنیم. اون نشست روی نیمکت سنگی جلوی یه پاساژ. من یه دفعه به صورتش نگاه کردم. سری لنز دوربینم رو گرفتم سمتش و یه عکس پورتره ازش گرفتم. سارا چشم و ابروهای مشکی خیلی زیبایی داشت. از اون روز به بعد مهرش بد جور به دلم افتاد. من همون جا بود که عاشقش شدم. خیلی با خودم درگیر بودم و دل می کردم. همش به خودم می گفتم بهش بگم دوستش دارم یا نه. من خیلی می ترسیدم. ترسم از این بود که اگر بهش بگم دوستت دارم نکنه ناراحت بشه. یه مدتی گذشت تا اینکه یه روز بالاخره جرأت به خرج دادم و بهش گفتم. اون اولش یکم جا خورد و خجالت کشید، ولی بعدش اونم گفت که منم بهت علاقه دارم. خلاصه با هم نامزد کردیم. ترم آخر بود و استاد ازمون خواست تا مجموعه ای از عکس هامون رو به عنوان پایان نامه ارائه بدیم. من و سارا هم قرار شد که عکسای آخرمون رو بریم جایی بگیریم که توی طبیعت باشه. اینجوری شد که تصمیم گرفتیم توی فصل پاییز آخرین عکس هامون رو بگیریم. ما 2 لوکیشن انتخاب کردیم. یکی دره ها و طبیعت بکر خرم‌آباد بود و یکی هم تو سرکان و جاهای دیدنی و طبیعت بی‌نظیرش. هر 2 لوکیشن برای ما عالی بودن. اما خب ما باید مسیر رو هم در نظر می گرفتیم. تو سرکان نزدیک بود و خرم‌آباد دور. آخرش گفتیم میریم تو سرکان. این سفر برای ما فقط یه پروژه نبود، بلکه یه سفر عاشقانه و یه کمپینگ خاص هم حساب می شد. ما از استاد اجازه سفر گرفتیم و برای چند روز تجهیزاتمون رو آماده کردیم و به سمت تو سرکان حرکت کردیم. ما فصل پاییز رو انتخاب کردیم چون که فصل پاییز نور خورشید ملایم‌تره و منظره و درخت‌ها توی عکس بهتر میفته، مخصوصاً با اون برگ‌های زرد و قهوه‌ای. توی مسیر رفت هر جایی که به نظرمون خوب بود میزدیم کنار و چند تا عکس میگرفتیم. هوا کمی ابری بود، اما هواشناسی رو که چک کردیم گفته بود تا 2 روز دیگه هوا آفتابی و صاف میشه. البته به نظر من که هر فصل و هر مدل هوایی زیبایی‌های خاص خودشون رو دارن. بعد از ظهر بود و ما رسیدیم به تو سرکان. اول رفتیم و از درخت‌ها و جاهای تاریخی چند تا عکس گرفتیم. بعد از اونجا حرکت کردیم و به مکان مورد نظرمون رفتیم که از قبل مشخص کرده بودیم. اونجا یه روستای ساده بود و
اطرافش درخت‌های چنار بی‌نظیری داشت. درخت‌های اونجا خیلی معروفن. من اولش یکم محیط رو بررسی کردم تا ببینم مشکلی نباشه که خدا رو شکر انقدر مردم اونجا خوب و خوش برخورد بودن که آدم یه ذره هم احساس ناامنی و ترس به دلش نمیافتاد. من چادرمون رو بین روستا و اون درختا زدم تا قبل از اینکه هوا کاملا تاریک بشه کارهای لازم رو انجام دادم. تو همین بین سارا یه نیمرو درست کرد و غذا رو با هم دیگه خوردیم تا اینکه شب شد. هوا خیلی سرد بود. من از قبل یه میز کوچیک تاشو درست کرده بودم که به عنوان میز ناهارخوری و هم کرسی ازش استفاده می کردم. کف چادر یه پتو پهن کردم و بعدش میز رو گذاشتم وسط چادر و روش یه پتوی بزرگ انداختم. توی منقل کوچیکم کمی زغال و خاکستر ریختم و اینجوری بود که یه کرسی گرم و خوب درست کردم. ما داخل چادر دراز کشیدیم و خوابیدیم. من فکر می کردم همه چیز خوبه، اما خبر نداشتم که کنار چه درختی چادر زدم و قراره چه بلایی سرم بیاد. درست نیمه های شب بود. سگ‌های روستا همگی یه دفعه شروع کردن به واق واق کردن. سارا خوابش خیلی سنگین بود، اما من نه. با کوچیکترین صدا بیدار می شدم. انقدر صداشون روی اعصابم رفت که خواب از سرم پرید. همین که داشتم سعی می کردم دوباره بخوابم یه صدای پچ پچ به گوشم خورد. ناگهان صدای تمام سگ‌ها قطع شد. گوشم رو تیز کردم تا بفهمم صدا از چیه. صدای زوزه باد رو میشنیدم که لای درختا میپیچید. ما بینش یه صدای نجوای زنونه‌ای هم میومد. خیلی کنجکاو شدم ببینم این صدا از کجاست. چراغ قوه رو از توی کیفم در آوردم و آروم زیپ چادر رو کشیدم بالا و رفتم بیرون. باد سردی می آمد. ابرهای تیره توی آسمون بود و نور ماه از لابلای ابرها فضای اطرافم رو کمی روشن کرده بود. به آتیش بیجون جلوی چادر یه نگاهی کردم که دیگه خاکستر شده بود. یکم اطراف رو نگاه کردم اما خبری نبود. پیش خودم گفتم حتما صدای باد بوده. رفتم سمت درختا تا کمی چوب بیارم و بندازم توی آتیش. اما دوباره اون صدا رو شنیدم، اما این بار واضح‌تر می آمد. صدای یه زن بود که داشت اسم منو صدا می زد. راستشو بخواید خیلی ترسیده بودم. همین جوریشم به خاطر سرما بدنم می لرزید. این صدای لعنتی هم بهش اضافه شده بود و ترسم و چند برابر می کرد. صدا داشت از پشت یه درخت می آمد. رفتم به سمتش. دستام خیلی می لرزید و نور چراغ قوه داشت هی بالا و پایین می شد. اما باید می فهمیدم که این کیه که اسم منو صدا می زنه. وقتی که رسیدم به درخت دقیق تر که نگاه کردم دیدم یه دختر با یه لباس سفید حریر نازک و موهای سیاه و بلند اون پشت یه درخت چنار بزرگ نشسته بود. صداش کردم و گفتم خانم شما این وقت شب اینجا چی کار میکنید؟ اون آروم سرش آورد بالا. تازه تونستم چهرش رو ببینم. خداییش خیلی زیبا بود. جوری که ترسم کاملا از بین رفت. اصلا نمیتونستم نگاهم رو ذره ای ازش بردارم. اون گفت کمکم کن، ازت خواهش میکنم. من بهش گفتم چی شده؟ این وقت شب توی این سرما اینجا چی کار میکنی؟ کسی اذیتت کرده؟ اون گفت آره، یه نفر منو اینجا زندانی کرده.
نجاتم بده. من گفتم بذار الان زنگ میزنم به پلیس. اون گفت نه، اونا نمیتونن برای من کاری کنن، اما تو میتونی. خیلی تعجب کردم. بهش گفتم اصلا تو کی هستی؟ اسمت چیه؟ اون گفت شاید حرفام باعث بشه بترسی، اما قبلش باید بهت بگم که اگر منو آزاد کنی هر چیزی که بخوای رو بهت میدم، اما فقط به یه شرط. من گفتم خانوم حرفات خیلی عجیبه، از من میخوای کمکت کنم بعد برام شرط میذاری؟ اون گفت تو به هیچ کس نباید راجع به من چیزی بگی. من میتونم بهت ثروت زیادی بدم، انقدری که تا 7 نسلت بخورن و تموم نشه. برای اینکه حرفمو باور کنی بیا اینجا رو بکن. اون با دستش کنار همون درخت لعنتی رو نشونم داد و با تردید رفتم جلو و اونجا رو کندم. یکم که خاک و کنار زدم در کمال ناباوری یه انگشتر نقره پیدا کردم. نگینش از جنس یاقوت بود و روی بدنه ی انگشتر نقوشی زیبا حکاکی شده بود. خیلی زیبا بود. یه نگاهی بهش کردم و گفتم راستشو بگو، تو کی هستی؟ گفت قبلش باید اینم بهت بگم، به جز ثروت تو حتی میتونی منم داشته باشی. تا اینو گفت خیلی جا خوردم. بدنم شروع کرد بی اختیار به لرزیدن. خیلی ترسیدم. آخر رفتارش خیلی عجیب غریب بود. گفتم شاید این دیوونه چیزی باشه. اما یک دفعه صدای سارا اومد که منو صدا میزد. برگشتم به سمت چادر و بهش گفتم من اینجام، الان میام. تا برگشتم سمت اون زن دیدم که نیست. چند بار آروم صداش کردم اما نبود که نبود. انگار تو 100 ثانیه آب شده بود و رفته بود زیر زمین. انگشتر کف دستم بود. گذاشتمش توی جیبم و برگشتم به سمت چادر. سارا گفت کجا رفتی؟ زیپ چادر رو نبسته بودی؟ هوای داخل سرد شد. زغال‌های کرسی هم که دیگه خاکستر شدن. بهش گفتم هیچی، رفته بودم دستشویی. اون چیزی نگفت و برگشت داخل چادر. منم رفتم چند تا چوب انداختم روی زغال و زمانی که آتیش گر گرفت یکم زغال انداختم توی منقل و گذاشتم زیر کرسی و برگشتم کنار آتیش تا یکم خودم رو گرم کنم و یکمم به این ماجرا فکر کنم. همینطور که کنار آتیش نشسته بودم انگشتر رو از جیبم در آوردم و بهش نگاه کردم. با خودم میگفتم اون زن کی بود؟ چطور از من کمک میخواست؟ چرا میگفت از پول بی نیازت میکنم؟ اصلا این وقت شب اینجا چی میخواست؟ تو همین فکرها بودم که ناگهان یه جوابی به ذهنم رسید که خیلی منو ترسوند. به خودم گفتم نکنه اون جن بوده. حتی فکرشم ترس به دلم مینداخت و دوست نداشتم به زبون بیارم. با اینکه یه چیزی ته دلم میگفت این انسان نیست، اما من از این ماجرا هیچ چیزی به سارا نگفتم که ای کاش همون شب اول همه چیز رو باهاش در میون میذاشتم. اون انگشتر رو دستم کردم. وقتی صبح شد سارا از چادر اومد بیرون و بهم گفت چرا دیشب نخوابیدی؟ کل شب و بیرون بودی. گفتم بابا از دست این سگا اینقدر دیشب سر صدا کردن نذاشتن بخوابم. اینجوری باشه نمیتونیم زیاد اینجا بمونیم. بیا امروز چند تا عکس بگیریم و زود برگردیم. تفلکی سارا چیزی نگفت و قبول کرد. من از اون درخت چند تا عکس گرفتم. خلاصه کارهامون رو انجام دادیم و برگشتیم.
اما اتفاقات من تازه شروع شده بود. من مجردی زندگی می کردم و یه خونه مجردی داشتم. شب اولی که توی خونه خوابیدم، توی خواب اون زن رو دیدم. اون کنار همون درخت بود، با همون چهره و همون لباس. اون به من گفت تو باید منو نجات بدی. من بهش گفتم آخه چجوری؟ گفت بهت میگم، اما هیچ کس نباید از این موضوع با خبر بشه. گفتم خیالت راحت، من که به کسی چیزی نگفتم و نمیگم. حالا بگو. اون گفت من یه پری هستم از نوع پری جنگل. نزدیک به 100 خورده سال پیش یه کار اشتباهی انجام دادم و ملکمون با کمک یه درویش منو داخل این درخت اسیر کرد. تو میتونی با انجام یه مراسم خاص منو آزاد کنی. اگر آزاد بشم هر چیزی که بخوای و بهت میدم. منم وسوسه شدم و قبول کردم. اون توی خواب همه چیز رو بهم یاد داد. برخلاف خوابهای عادی من تمام جزئیات اون خوابها رو یادم میموند. اصلاً انگار توی بیداری داره بهم میگه. اون حتی به من گفت که چه چیزهایی لازمه و چه وردهایی رو باید بخونم تا بتونم آزادش کنم. از اون زمان که انگشتر رو دستم کردم، حس دوست داشتنم نسبت به سارا کاملا از بین رفته بود. من خیلی سارا رو دوست داشتم و این برام عجیب بود که چطوری یه دفعه مهرش از دلم برید. من از خونه بیرون نمی رفتم، دائما تو خونه بودم. یه وقتایی هم که سارا می آمد و به هم سر می زد، من باهاش خیلی سرد رفتار می کردم. همین رفتارم هم باعث شد که کم کم سارا رو از دست بدم. ما نامزدیمون به هم خورد و از هم جدا شدیم. اما من حتی ذره ای از این جریان ناراحت نبودم. تمام فکرم شده بود اون پری لعنتی. چشمام به جز اون چیزی را نمیدید. فقط میخواستم زودتر آزادش کنم و با اون باشم. مدتی گذشت تا تونستم لوازمی که برای اجرای طلسم لازم بود رو پیدا کنم. خیلی نمیخوام وارد جزئیات بشم. فقط همینقدر بگم که یکیش استخون جناق سینه کلاغ ماده بود. حالا شما فکر کنید چطور باید پیدا میکردم. یکی دیگهش ذکرهایی بود که باید چندین شب روی شمع‌ها میخوندم و یا پیدا کردن بخوراتی بود که باید میسوزوندم و چیزهای دیگه. مدتی دانشگاه نرفته بودم و دوستام خیلی نگرانم شده بودن. یکیشون خیلی باهام صمیمی بود و چندین بار اومد و بهم گفت چی شده امیر؟ چرا با سارا به هم زدید؟ شما که خیلی همو دوست داشتید. منم یه چرت و پرتی بهش تحویل دادم و پیچوندمش. خلاصه روزش که رسید من رفتم به همون روستا. باید منتظر میموندم تا هوا تاریک بشه. هوای اونجا خیلی سرد بود. داشت بارون میامد و چند دقیقه یک بار صدای رعد و برق بدنم رو میلرزوند. رفتم زیر درخت و مراسم رو شروع کردم. ما بین مراسم هی اونو صدا میکردم اما جواب نمیداد و نمیآمد. شمع‌ها رو دور تنه درخت گذاشتم. مشکلم بارون بود که یکی در میان از روی برگ‌ها میریخت و شمع‌ها رو خاموش میکرد. من با هر بدبختی که بود مراسم رو بالاخره اجرا کردم و آخرین ورد رو خوندم. همون لحظه یه باد شدیدی دور تا دور درخت پیچید و تمام شمع‌ها رو خاموش کرد. بالاخره اونو دیدمش، اما با چهره واقعیش. اون روی یکی از شاخه‌های درخت ایستاده بود، اما اونی که من می‌دیدم کسی نبود که من عاشقش شده بودم. از ترسم رو به عقب رفتم و خوردم زمین.
اون از بالای شاخه های درخت پرید پایین و جلو ایستاد. صورت زشتش رو آورد جلوی صورتم. نفسای داغش میخورد به صورتم. دستش رو گذاشت روی سرم و گفت ممنون که آزادم کردی. بعد یه چیزی زمزمه کرد و به صورتم فوت کرد و من بیهوش شدم. وقتی که به هوش اومدم دیدم توی یه خونه روستاییم. یه مرد میان سالی با لهجه شیرین محلی گفت به هوش اومدی؟ سرم گیج میرفت. گفتم من کجام؟ اون مرد گفت جات امنه، نگران نباش. امروز صبح نزدیک درختا پیدات کردم. بیهوش شده بودی. یه دفعه یاد اون پری افتادم و همه چیز یادم اومد. من یه روز رو اونجا مهمون اون مرد بودم و اون بنده خدا کلی ازم پذیرایی کرد. خدا خیرش بده، مرد خوبی بود. من ازش تشکر کردم و برگشتم خونه. انگشتر اما هنوز توی دستم بود. من موضوع رو برای اون دوستم که خیلی باهام صمیمی بود در میون گذاشتم. اون به من خندید و حرفم رو باور نکرد. منم دیگه برای کسی تعریف نکردم. خیلی تلاش کردم دل سارا رو به دست بیارم، اما موفق نشدم. این جریان سالها گذشت تا اینکه 2 سال پیش سهیل، همون دوست صمیمیم رو توی خیابون دیدم. بعد از اینکه کلی یاد قدیم کردیم و با هم حرف زدیم اون به من گفت راستی داداش، یادت میاد 8 سال پیش یه داستانی برام تعریف کردی؟ گفتم بی خیال سهیل جان، مهم نیست دیگه. اون گفت نه داداش، من باورت میکنم، تو درست میگفتی. یه نگاهی بهش کردم و گفتم حالا چی شده که یاد اون جریان افتادی؟ گفت انگشتر توی دستت رو که دیدم یادم اومد. هنوز داریش؟ گفتم آره، خودت که میبینی هنوز باهامه. سهیل گفت امیر، من یه عمو دارم که قدیما فکر میکردم آدم خلوچل و روانیه. اون دستش توی دعا و اینجور چیزاست. یه روز خونه‌شون بودیم. منم برای اینکه حرفی زده باشم داستان تو رو براش تعریف کردم. اصلا فکرشم نمی کردم این جوابو بهم بده. عمو گفت دوستت خیلی شانس آورده. گفتم چطور؟ گفت اگر اون پری رو آزاد نمی کرد و به هر دلیلی کمکش نمی کرد، اون پری حتما دوستت رو می کشت. اون انگشتر باعث شده که اون پری اجازه داشته باشه و بتونه بهش نفوذ کنه. امیر، میدونی یعنی چی؟ من گفتم نه، یعنی چی؟ اون گفت یعنی تو هیچ راهی نداشتی. اگرم میخواستی موضوع رو به سارا بگی، به هر حال باید این کار انجام میدادی. آره دوستان، الان مدت هاست که من این انگشتر رو دارم. هر وقت که میخوام بفروشمش یا از دستم درش بیارم، یه نیروی عجیبی مانع میشه. الان یه زندگی معمولی و مجردی دارم، اما همیشه حسرت داشتن سارا به دلم مونده. میدونم که الان ازدواج کرده و صاحب 2 بچه است. رفقا، به پایان این داستان رسیدیم. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. برای حمایت از من فقط کافیه که این ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال بشید. یک دنیا سپاس و شب به همگی خوش.